غلط توه. جانان هنوز با اسکندر قرار میذاره و راستش خیلی ناراحتم که جانان داره بهت دروغ میگه. داره به کسی دروغ میگه که من خیلی دوستش دارم. همش نقشه من و فریده بود تا بین شما فاصله بندازم. رحیم تو این زن رو نمیشناسی. اونو جای مادرت نذار. فریده، بهم بگین فریده کجاست؟ چی شده رحیم؟ این چه کاریه؟ میخوام با فریده حرف بزنم. گفتم کجاست؟ چی شده رحیم؟ چرا داد میزنی؟ به ما هم بگو. رحیم چی شده؟ اتفاقی افتاده؟ خفه شو، فقط خفه شو. من بهت اعتماد کردم. من تو رو دوست خودم میدونستم. اما تو چی کار کردی؟ تو از مشکلات من به نفع خودت استفاده کردی. تو اعتمادم از بین بردی فریده. تو زندگی منو نابود کردی. تو ادعا می‌کردی که منو دوست داری. از فداکاری حرف می‌زدی. فداکاریت همین بود که زندگی منو تبدیل به جهنم کنی؟ رحیم اون مگه چی کار کرده؟ چرا سرزنشش میکنی؟ چرا از خودش نمیپرسید؟ اون توطئه کرده. ایشون با اون اسکندر لعنتی زندگی منو تبدیل به جهنم کرد. اون جانان بدبخت بیگناه بود. کسی که منو به اشتباه انداخت فریده بود. فریده؟ چی دارم میشنوم؟ خدا رو شکر میکنم که با دختری مثل تو ازدواج نکردم. آدمایی مثل تو حتی ارزش نفرت بقیه‌ام ندارن. تو یه آدم خیلی پستی. ازت متنفرم. ازت متنفرم فریده. اینجا چه خبره؟ فریده، هرچی رحیم گفت حقیقت داشت. زود باش حرف بزن. تو چت شده؟ هرچی اون میگه رو باور میکنی. مگه رحیمو نمیشناسی که هر روز یه نمایش را میندازه؟ مزخرف نگو. من دارم از تو میپرسم فریده. ببین اگه فردا حقیقت مشخص بشه بعد جوری تنبیهت میکنم. من هیچ وقت تو رو اینجوری بزرگ نکردم، اما انگار دقیقاً داری شبیه مادرت میشی. خجالت میکشم بگم تو دخترمی.